این ویدیو مخصوص گیمرایی که میخوان توی بازی‌های آنلاین پینگ پایینتر و دیلی کمتری رو تجربه بکنن. پس این ویدیو خیلی به دردت میخوره. من رو تا آخر همراهی کن. سلام رفقا، به چنل سا خوش اومدید. من سامان هستم و توی پیجم کلی آموزش‌های خفن در مورد افزایش FPS و تنظیمات ویندوز و کلی آموزش‌ها مربوط به گیم میذارم. توی این ویدیو هم قراره یه سری نکات مهم رو با هم دیگه بررسی بکنیم. یکیش اینه که خیلی از بچه‌ها به من پیام میدن و میگن که ما پینگمون بالاه ولی نمیدونیم مشکل از مودم یا سیم کشی داخلی خونه است یا کلا مشکل از ISP یا همون شرکت ارائه دهنده خدماتمونه و میخوایم این رو تشخیص بدیم. یکی دیگه از مواردی که قراره تو این ویدیو بهش بپردازیم اینه که کدوم DNS برای شما بهتره تا ازش استفاده بکنید که دیلی کمتری داشته باشه و به هر حال پینگ بهتری بهتون بده. و در آخر هم یه سری تنظیمات هستش که شاید شما ازش خبر نداشته باشید ولی باعث میشه اینترنت شما استیبل تر کار بکنه و پینگ بهتری در داخل بازی ها تجربه بکنه. خیلی ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنی و از من حمایت کنی. توی کامنت ها برام بنویس که از چه اینترنتی استفاده میکنی، چقدر از راضی هستی، تا بقیه بچه‌هام که کامنت ها رو میخونن و میخوان اینترنت بخرن یا اینترنتشون رو عوض بکنن بتونن تصمیم بهتری بگیرن. و در آخر هم پیج رو ساب بکن که قرار کلی از این آموزش‌های خفن رو تو پیج من ببینیم. اول از همه چی بیایید 192.168.1 رو بزنید. اینجا ادمین اکثر رمز مودما. بعضی از مودما 192.168 صفریه که حالا ببینید کدوم یکیه. برید به بخش اپلیکیشن بیاید. حالا شاید مال مودمای دیگه متفاوت باشه. این UPnP رو پیدا بکنید یا UPnP. این چی کار میکنه؟ بچه پورت هایی رو به صورت اتوماتیک باز میکنه. مثلا پورت بعضی از گیم ها رو که بسته شده به صورت اتوماتیک باز میکنه که خیلی میتونه کمک بکنه به شما. بچه ببینید این UPnP رو شما باید اینیبل بکنید ولی باز هم میگم نرید این رو اینیبل بکنید، هیچ تأثیری نبینید بگید آره اینجوری الکی اومد یه چیزی ول داد. نه، این تاثیر میذاره ولی خب بعضی از ISP ها کلا بعضی از پورت ها رو کلا میبندن، یعنی فیلتر کامله و شما اینو هم روشن بکنید تأثیری نداره. فکر کنم شاتل و ایرانسل، اینترنت های شاتل و ایرانسل، حالا شاید های وب توی ADSL این تاثیرگذار باشه ولی توی شرکت مخابرات شاید یه ذره بی تاثیرتر باشه. حالا باز میگم به منطقه‌ای که توش زندگی میکنید توی ایران هم بستگی داره ولی خب سعی بکنید این UPnP رو انیبل بکنید و اپلایش بکنید. 3 تا کد باید توی CMD وارد بکنید. CMD سرچ کنید و کلیک راست رو ران از ادمینیستراتورش کنید. اینجا ببینید بچه‌ها یکی از کارهایی که باید بکنید این کد رو بنویسید IP config خط ممیز release. این رو دقیقا همینجوری کپی کنید و اینترش کنید. بعد دوباره IP config رو بزنید و renew رو بزنید. این رو هم دوباره اینتر بکنید. بعد از این IP config /flash DNS. خب اینو چه زمانی انجام بدید بچه؟ این 3 تا کد رو زمانی که میخواید برید توی گیم، قبل از اینکه برید وارد گیم بشید این رو حتما یه بار انجام بدید که اگر VPN روشن شده باشه یا IP بدی به مودم وصل باشه یا DNS هاتون حالا به هر حال به مورد برخورده باشه کلا همه چی رو ریستارت میکنه. حالا بریم سراغ این که ببینیم اصلا مشکل از سمت ما یا ISP. ببینید بچه ها یک دستوری هستش به اسم تریسرت. خب بچه ها ببینید این دستور چیکار میکنه؟ میاد مسیر وصل شما به اینترنت خارج رو، یعنی اینترنت جهانی رو چک میکنه. برای تست بهترین سایت همون گوگله. اگر آدرس سرورهای گیمتون رو دارید که توی فکر کنم چت جی پی تی بپرسید یا از گوگل بپرسید شاید براتون آدرساشو پیدا بکنه. ولی خب چون که گیم ها متفاوته دیگه من اینجا گوگل رو تست میگیرم چون که بیشتر میخوام ببینیم شبکه داخلیمون مشکلش چیه و اینا. بچه‌ها این تریسر میتونه حتی دیلی داخل گیم ها رو هم براتون تست بگیره. خیلی خوبه ولی باید آدرس سرور رو
سرور گیم رو داشته باشید و اینجا بنویسید به صورت IP احتمالاً باشه، توی گوگل یا چت جی پی تی بزنید شاید بیاره. ولی ما الان میخوایم شبکه داخلی رو تست بگیریم. اینتر رو میزنم. خب بچه‌ها ببینید الان هابا رو داره برای من میاره. هاب اول مال مودمتونه. اگر 1 میلی ثانیه یا پایین‌تر بود اوکیه، یعنی مودم شما مشکلی نداره، ارتباطتون از سیستم به مودم اوکیه و بدون دیلی داره اتفاق میفته. اگه 2 میلی ثانیه بود یا 1 میلی ثانیه بود پک لاس نوشت، پک لوز نوشت، اینا نوشت، یعنی مودم شما دچار مشکله اصلا و یا مودمتون یا سیم کشی داخلیتون. پس باید اینجا یه فکری به حالش بکنید. هاب 1 بیشتر برای مودمه، هاب 2 برای سیم کشی داخل خونه به اولین جایی که اینترنت شما بهش وصل میشه که اکثرا شرکت ارائه دهنده سرویستون هستش. حالا مثلا مال من اول میره مرکز شهر، مخابرات مرکز شهر مثلا، بعد میره مرکز استان، بعد میره ISP های اصلی، ISP های اصلی داخل ایران. پس ببینید من در شبکه داخلی خودم هیچ مشکلی ندارم، حتی در شبکه داخلی ایران هم هیچ مشکلی ندارم. تا هاب 7 فکر کنم شبکه داخلی میشه، ولی از هاب 7 به اینور یه پینگ بالا دارم که 127، بقیه هم 86 67 71 ایناست. این دوتا هاب چی میشه؟ هابایی هن که دیگه به خارج کشور وصل میشیم. ببینید ما اینجا یه دونه 119 غیر عادی داریم. ما از لحاظ هاب این آخرین هاب مال گوگله. ببینید هاب آخر هاب خود اتصال به گوگل مونه که 47 میلی ثانیه طول میکشه، ولی اینجا این دوتا اختلال رو میبینید. ولی خب این پینگ بالاست، این نشون میده ISP ما برای اتصال به گوگل یک مشکلی داره، یا فیلترینگ یا یه داستان دیگه است. وقتی شما حالا به جای گوگل یه سرور گیم رو تست میگیرید، وقتی میبینید از هاب 87 به این ور دیگه پینگتون خیلی میره بالا، این مشکل ISP تونه، یعنی شرکت ارائه دهنده خدماتتون مشکل داره در ارائه دادن پینگ خوب به شما و دیگه اینجا تقصیر شما نیست. این رو بهتون گفتم یاد بگیرید. حالا یه تنظیمات خفن دیگه داره که میتونید باهاش بدونید کدوم DNS برای شما بهتره. ببینید اینجا من DNS 888 رو ست کردم دیگه، مال گوگل رو. 14 هاب طول میکشه تا به هر حال من به گوگل وصل بشم، اولین و نزدیکترین سرور گوگل. خب بچه‌ها من الان میخوام DNS رو عوض بکنم تا ببینم کدوم DNS برای ارتباط من با سرور گیم بهتره. دوباره ترکرت رو میزنم. حالا میگم اگر آدرس اون سرورهایی که میخواید گیم پلی بدید، حالا مثلا والوران یا ایپکس یا هر چی از آدرسش رو دارید، خیلی خوبه اینجا بتونید وارد کنید. و من اینجا DNS گوگل رو عوض کردم، الکترو زدم. حالا از این استفاده کردم، DNS چنجر دیگه نرفتم دوباره اون تنظیمات رو انجام بدم. ببینید الان ما دوباره گوگل رو، مثلا گوگل یه سایت گیمه، حالا مثلا سرور مثلا والورانت. البته این جواب ها همینم، ولی خب چون که سرورهای گیم ها یکم این ور اون ورتره، مثلا بعضی سروراشون بحرینه، چون میدونم دبی، شاید یکم نتایجش با گوگل متفاوت باشه دیگه، طبیعی. خب بچه‌ها من همونجوری که گفتم قطعاً DNS الکترو هاب بیشتری رو باید طی بکنه تا به گوگل برسه، چون که از ایران میره یه کشور دیگه، از اونجا وصل میشه دوباره به گوگل، یه ذره مسیر طولانی تر میشه. شاید از لحاظ پینگی شما فکر کنید که پینگ بهتری دارید با الکترو، ولی قطعاً دیلی رو احساس میکنید. ببینید الان هاب 15 هم رد کرد، یعنی ما یه مسیر رو داره خیلی دور میزنه تا به گوگل برسه. ببینید 149 هم حتی ما پینگمون رسید، این یعنی یک ارتباط ناپایدار. ببینید توی مسیر 18 هم ما به گوگل میرسیم، در حالی که ما وقتی به خود DNS گوگل وصل میشیم این 14 تا هابه، ولی با DNS الکترو یه چند تا هاب بیشتر میشه که دلیلش همون بحث فیلترینگ و میره و یه کشور دیگه وصل میشه، یعنی VPN کار میکنه دیگه. این میشه نتیجهش. حالا شما این رو بیاید تست بگیرید با DNS های متفاوت و آدرس گیماتون، آدرس سرور گیماتون، ببینید کدومی که هاب کمتر و پینگ بهتری داره اون رو انتخاب بکنید. حالا من میگم این گوگل برای مبنا بود که من گذاشتم، ولی خب خودتون برید توی اینترنت سرچ بکنید حتما آدرس سرورها پیدا میشه.
کار بعدی که ما باید انجام بدیم اینه که IPv6 مون رو روشن بکنیم توی اینترنتمون. ببینید بچه، دوباره به تنظیمات مودمتون بیاید و ادمین رو بزنید و نتورک رو به بخش نتورک بیاید و دوباره همون اینترنت ستینگ. ببینید بچه، اینجا IP مود رو روی IPv4 و IPv6 بذارید و اپلای کنید. حالا به بخش نتورک بیاید و ادوانس ستینگ، ادرنت و ایدیت و اینجا بیاید پایین و IPv6 تیکش شاید نخورده باشه، تیکش رو اینجا بزنید و اوکی کنید. خب ببینید دو کار میشه انجام داد برای اینکه بفهمیم IPv6 ما کار میکنه یا نه. یکیش اینه که به سایت IPv6 خط تیره بیایم، ipv6test.com، اوکی، اینتر رو بزنیم. ببینید بچه، اینجا این سایت به ما نشون میده که ما IPv6 مون فعال هست یا نه. ببینید بچه، مخابرات متاسفانه فیبر نوریش توی منطقه‌ای که من زندگی میکنم IPv6 اصلا فعال نیست و فقط IPv4 رو برای من ساپورت میکنه. اینجا not supported میاره و البته به DNS هم که ست میکنید بستگی داره. حالا بذارید من دوباره DNS گوگل یا کلادفلر رو بزنم. من DNS حالا گوگل الکترو رو عوض کردم و DNS کلادفلر رو زدم. ببینید اینجا IPv4 برای من کاملا اوکی، اینجا IPv6 و متاسفانه IPv6 برای مخابرات کار نمیکنه. البته تو منطقه‌ای که من هستم، شاید بچه‌هایی که تهرانن اونا خیلی خوش شانسن این کار کنه براشون. اگه IPv6 تون کار کرد اینیبلش کنید، اگه کار نکرد اینیبلش هم بکنید، هیچ تأثیری تو اینترنتتون نداره. خیلی از بچه‌ها حالا سوال بپرسن که فقط اگه IPv6 رو فعال بکنیم IPv4 رو ببندیم چی؟ نه، هیچ وقت این کار رو فعلا انجام ندید. کل سایت ها و سرورهای گیم فعلا با IPv4 بهتر دارن کار میکنن، ولی خب IPv6 اگه داشته باشید ارتباط پایدارتری قطعا خواهید داشت، یعنی هم 4 هم 6 با هم وصل باشه. این هم از این مطلب. موزش بعدی اینه که شما از DNS بنچ استفاده کنید برای اینکه بفهمید کدوم DNS برای شما جوابه، یعنی DNS بهتریه برای شما. این نرم افزار من لینک دانلودش رو توی دیسکریپشن میذارم، برید دانلودش کنید، حجمی هم نداره و بذارید توی بخش نیم سرور، بیاید بذارید این پرشه کامل و بچه اینجا چیکار میکنید؟ میاد ران بنچ رو میزنید. ببینید DNS هایی که در صدر جدول میمونن، البته این تیک رو بزنید ها، یادتون باشه قبل از اینکه تست بگیرید این تیک DNS surface first رو بزنید. ببینید بچه ها الان بهترین DNS، ببینید خیلی از DNS ها برای اینترنت من اصلا فیلتره، یعنی اصلا نمیتونم به این DNS ها من وصل بشم، خیلی هم زیاده. شاید این DNS ها اگه بود اصلا اینترنت ما خیلی پایدارتر از اینی که الان هست میشد، ولی خب اینم یه راه تسته برای اینکه بفهمیم کدوم DNS برای اینترنت ما بهتره. این آبی و سبز و قرمز چی هن؟ قرمز کش کردنه، یعنی حافظه داخلی اون DNS نسبت به اینترنت شماست. این سبز و آبی هم لود کردن اینترنت شما. هر چقدر اینا پایین تر باشه بهتره دیگه. حالا مثلا اینجا 8844 رو بهترین DNS فعلا قرار داده، یعنی گفته آقا این DNS خوراک خودته، بهترین DNS. خب وای میستید تا این تستش رو انجام بده دیگه. 2 تا از بهترین DNS ها رو به شما معرفی میکنه، ولی خب این تضمینی برای اینکه شما با این DNS ها بتونید به گیم وصل بشید نداره، ولی خب تست کنید، یا وصل شد که چه بهتر، قطعا دیلی کمتری خواهید داشت. در مجموع بچه ها اینترنت ایران چون که فیلتر هست، متاسفانه این راهکار شاید زیاد جواب نده، ولی خب برای بچه‌ای که تو کشورهای دیگه هن، مثلا ترکیه و آمریکا و این، حالا هر کشور دیگه‌ای که فیلترینگش کمه، این DNS بنچمارک خیلی میتونه کمکتون کنه و بهترین DNS رو به هر حال برای شما پیدا بکنه. دیگه خودش داره تست میگیره، آخرین هر کدوم بهتر بود ستش میکنه دیگه توی اینترنت نتورک. امیدوارم این ویدیو خیلی به دردتون خورده باشه و بتونه یک ذره اینترنتتون رو بهتر بکنه. خیلی ممنون میشم اگه با این ویدیو حال کردی چنل من رو ساب بکنید بچه ها، که 4000 ساعتم پر شده ولی متاسفانه هنوز سابم به 1000 تا
نرسیدیم. و خیلی از بچه‌ها بهم میگن من 4000 ساعتمون پر نشده ولی سابمون 10K شده. تو چجوری واچ تایمت پر شده ولی ساب نگرفتی؟ خب متاسفانه یا خوشبختانه دیگه بچه‌ها کم لطف بودن. تویی که اومدی این ویدیو رو دیدی کم لطف نباشه حتما ساب کن. خیلی ممنون، متشکرم. امیدوارم این آموزش ها به دردتون بخوره. تا ویدیو دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. روز خوبی داشته باشید. خداحافظ.